بلیت. راستش سمیر لیاقت عشقتون رو نداره. یعنی تو لیاقت عشق منو داری؟ این حرفمو یادتون نره. سمیر اونقدر دوستتون نداره، اونقدر که به اون دوست میگی و اینطوری دوستی تو به جا میاری؟ دارم عشقمو به جا میارم. عشق مهمتر از دوستیه. تو خجالت نمیکشی نه؟ به اسم دوستی دغل بازی میکنی. سمیر به تو اعتماد داره. به خاطر دوستی با سمیره که دارم بهتون کمک میکنم. وگرنه برای به دست آوردن عشقم با هر طوفانی روبرو میشم. مزخرف نگو، از اینجا برو. برو. این دیگه چه مرگش شد؟ چی شد آقا؟ اما ماشین روشن نمیشه. این نزدیکی ها مکانیک پیدا میشه؟ نزدیک که نیست، باید تا مرکز شهر بریم. من میرم بیارمش. یه دقیقه صبر کنی. من عجله دارم. از کجا تاکسی بگیرم؟ راستش تاکسی سر کوچه وای میسته. برم بیارم براتون. آره بریم. عمو جاوید، منم باهاتون میام. تا برید برگردید خیلی دیر میشه. بریم. باشه بریم. نمیدونم سمیر کجا موند. باهاش تماس گرفتم اما جواب نمیده. نکنه سمیر تصمیمش رو عوض کرده. تو باهاش تماس بگیر. تماس بگیر. 2 بار تماس گرفتم. تلفن منم جواب نمیده. احسان سر شلوغی تو که میتونی بیای. اون فردا بیاد. آبجی از این پیشنهادتون خیلی ممنون. اما من برای عقد گیتی نمیتونم شوهر خودم رو ناراحت کنم. تنها عقد گیتی نیست، عقد زفرم هست. تو از ازدواج زفر خوشحال نمیشی ها؟ آبجی از اینکه شما از این ازدواج خوشحالی برای من کافیه. باشه دخترم، اصلا نیا، هیچ وقت نیا. من خودم همه کارا رو میکنم. آره. دوباره بگردیم؟ سمیر نمیاد. اون میاد. قبلا هم 1 بار قالتون گذاشت. نه قبلا قال گذاشت و نه الان میذاره. اون میاد. تو میخوای بری میتونی بری. خودت هم میدونی من نمیرم. داداش این چه شده آخه؟ موتورش داغ کرده، میبینی که. گوشیمو تو ماشین جا گذاشتم. ستم ہے خدایا کیوں پیار